با سلام خدمت همراهان عزیز پیج اعتماد لپتاپ. یه لپتاپ لنوو ایدیاپد 310 برامون اومده که روشن نمیشه. با هم دیگه چکش کنیم ببینیم که مشکل مادربرد از کجا هست و اگه قابل رفع هستش که مشکلش رو رفع کنیم. خب در وهله اول من به منبع تغذیه وصلش میکنم. خب همینطور که میبینی جریان کشیش یک لحظه تا 1.4 رفت و تا 900 اومد پایین. البته دستگاه روشن نشده. مجدد منبع تغذیه وصلش کنم. ببینید تا به منبع تغذیه وصل میشه جریان کشی بالا نمایش میده. این نشون دهنده اتصالی روی مادربرد هست. خب اول از همه یه اوم چک بکنیم ببینیم که وضعیت فازهای برق این دستگاه چگونه است. من راجع به اوم چک رو ویدیوهای قبلی صحبت کردم. ویدیوهایی داشتیم راجع به ASUS X556 UJ فکر کنم که یک مقدار راجع به اوم چک در اون ویدیو صحبت کردیم. من حالا ویدیویی که بیشتر راجع به اوم چک صحبت کردم رو این بالا تگ میکنم که اگه خواستید ببینید. خب برای این کار ابتدا مولتیمتر رو تست اوم میذاریم. اول از همه کاری که باید بکنید اینه که اوم صفر مولتیمترتون رو درارید، یعنی دوتا پراپ رو به گراند وصل کنید. میبینید که در واقع 5000 اوم 6000 اوم در واقع صفر مولتیمتر من، یعنی اتصال کوتاه کامل. خب من اینا مولتیمتر کاملا نمایش داده میشه. بله خب این فازهای برقمون هست. این به اینا ما چوک میگیم، اینداکتور میگیم، سلف میگیم، یه سری بیگ سلف میگن و اینا هر کدوم در واقع فاز یک PWM هستن. شما فقط کافیه که پراپ مثبت رو به یکی از این پین ها وصل کنید و اومی که مولتیمتر نمایش میده رو بخونید. خب اومی که اینجا داریم، خب اولین فازی که گرفتیم کاملا اتصال کوتاه هستش، PL500 هست. یه فاز دیگر رو چک کنیم. این فازمون هم کامل صفر هست. اینو چک کنیم. این در حد کیلو اوم نمایش میده، مناسبه. پس دو تا از این فازهامون اتصال کوتاه هستن. این فاز 72 اومه و این هم در حد مگا اوم نمایش میده. بریم اون ور برد رو نگاه کنیم. این فاز برای کور سی پی یو هست، 3.5 اوم، 3.2 اوم و این هم 7 اوم. اینا برای گرافیکه، 21 اومه. این هم باید 21 اوم باشه حدوداً. بله و این هم برای رمای در واقع گرافیکمون هست. خب ما دو فاز اتصال کوتاه داریم. بریم روی شماتیک ببینیم این دو فاز برای چی هست. این دستگاه سی پی یو سری SoC هستش. داخل این سی پی یو هم گرافیک اینتل هست، هم چیپست جنوبی هست و هم خود کور سی پی یو هست. چیپست شمالی هم داخل همینه که حالا خیلی وقت حذف شده از روی برد. اما دو تا PWM داریم اینجا که فاز اتصال کوتاه دارن. یکی PL500 هست، مجدد تست کنیم ببینید اتصال کوتاهه، و یکی هم در واقع PL401. احتمالا این برای 5 ولته، این برای 3.3 ولته و این برای 1.5 چیپست های در واقع جنوبی که حالا توی سی پی یو های SoC داخل خود سی پی یو طراحی شده. وقتی که اینا میسوزن هم 3.3 ولت دستگاه رو اتصال کوتاه میکنن، هم در واقع 1.5 خود چیپست جنوبی اتصال کوتاه میشه. و با توجه به اینکه احتمالا این برای 5 این برای 3.3 ولت و این هم برای 1.5 هست، احتمال میدم که SoC آسیب دیده و باید تعویض بشه. ولی مشکلی که مادربردهای لنوو دارن
و اکثر تعمیرکارا باهاش درگیرن اینه که لنوو زیر چیپست های گرافیک، سی پی یو، بافرهای رم از چسب مشکی استفاده میکنه که تعویض اینا رو به شدت ریسک پذیر و سخت میکنه. خب بریم داخل شماتیک، ما این دوتا چوک رو بررسی کنیم. خب این شماتیک لپتاپ لنوو هست. شماره بردمون LA751 هستش. خب ساخته 9/1/2016 رو 1 اسکایلک، کیبیلک، یعنی هم نسل اسکایلک و هم کیبیلک رو این دستگاه سوار میشه. DDR4 ساپورت هست و گرافیکش هم یکی از این دو شماره است. خب حالا ما سرچ میکنیم. اول از همه PL500 رو PL500 خب آوردش ببینیم چیه. خب این سلف ما هستش که آیسی PU500 در واقع از این آیسی ها هستش که ماسفت هم درون خودش طراحی شده و ولتاژی رو که PW رو میسازه وارد این سلف میشه. این خازن ها در ادامه و یک جامپر و همونطور که میبینید 1/500 آلویز هست. تو ویدیو قبلی توضیح دادم که سی پی های نسل 6 به بالا 1/500 آلویزه. تو این دستگاه همونطور که میبینید 1/8 هم آلویزه، یعنی زمانی که شما لپتاپ رو به برق میزنید و هنوز کلید پاور رو نزنید و لپتاپ آفه، این ولتاژ ها باید ساخته شده باشن. سلف دیگه هم که داشتیم PL401 بود که این هم این چوکه که آیسی PU401 کنترلش میکنه. این هم از این آیسی های SOC هستش که 2 عدد ماسفت ان چنل درون خود این تعبیه شده و میبینید که 3 ولتش هم آلویزه. پس این دستگاه چیپست جنوبی داخل سیپیوش اتصال کوتاه شده و باید تعویض بشه. این قسمت هم اگه نگاه کنید 5 ولتش هم آلویزه. فقط یه نکته رو خدمتتون عرض کنم که اگه دقت کنید اینجا PL401 هست و روی 5 ولت اونم PL402 هست. چیزی که من دیدم، یعنی تا الان روی شماتیک ها و بورد ویو ها دیدم، تو همه برند ها 2 تا PL که کنار هم باشن، اونی که عددش پایین تره، این 401 برای 3 ولته و اونی که عددش بالاتر معمولا پشت سر همه، مثلا یکی 401 یکی 402 و یکی 404 باشه، این 405 و اون یکی برای 5 ولت هستش. خب ما در وهله اول مادربرد رو به منبع تغذیه وصل کنیم مجدد، ببینیم چه برقایی برامون ساخته میشه. همونطور که میبینید جریان کشی در واقع 10 صدم رو داریم. این 1/500 که آلویز بود و میبینید که ساخته نمیشه. این برای 3 و 3 مون هست، ساخته نمیشه. این 2 تا فاز اتصال کوتاه بودن و ولی میبینید 5 ولت داره ساخته میشه. وقتی 5 ساخته میشه یعنی ما بی مثبت هم روی مادربردمون داریم. راجع بی مثبت هم من تو ویدیوهای قبلی توضیح دادم که چه ولتاژی هست و چگونه در واقع ساخته میشه. از 2 تا ماسفت Q1 Q2 رد میشه و بالا تگش میکنم که اونم حتما مشاهده کنید. و اینم باتری بایوس دستگاه هست. کلید پاورش هم اینجاست. ببینید وقتی میزنیم هیچ علائمی نداره و این در واقع 900 جریان کشی که میبینید در واقع قطعی در حال گرم شدن بود. بذارید دوباره بزنم. الان دیگه اصلا جریان کشی را نداره. خب اول از همه باید این سی پی یو رو از روی مادربرد جدا کنیم. این سی پی یو ها چسبی هست و حالا ما یه محلولی از چین خریداری کردم که با یه سری چیزهای دیگه باید قاطیش کرد، زیر این بریزیم تا این چسبا رو از بین ببره. در واقع
از بین که نمیبره، یکم نرمش بکنه و بتونیم این چیپست رو برداریم. در هر حالت چه با مواد چه بدون مواد میشه این چیپ رو برداشت، اما نکته اینه که پایه ها ترجیحاً سالم در بیاد. یه عالم پایه نات کانکت زیر این سی پی یو هست و اگه اونا کنده بشه مشکلی پیش نمیاد. سی پی یو خودش SR2ZEU هست، آقا SRZEU هستش که ببینم چی هست، SREUZ تقریبا اشتباه خوندم، SR2EU هستش، ببخشید SR2EU i3 6100 سری یو هستش و قراره اگه در واقع سی پی رو برداریم پایه ها سالم باشن یه دونه i5 نسل 6 براش بندازیم. خب بریم رو دستگاه BGA و این چیپست رو برداریم.
ما CPU رو از روی بورد برداشتیم و دیدید که چه دردسری داره لنوو چسبی رو بخوای چیپ بزنیم و با چسبورد اونجایی که میشد تراشیدیم و خیلی از پایه ها میبینید که کنده شده بودن، اما همه پایه ها به جز یک پایه نات کانکت بودن، اصلا به جای وصل نبودن و ایرادی نداره. اون یکی پایه هم که کنده شده، پایه معمولا ما CPU رو میزنیم و احتمال خیلی زیاد هم جواب میده. نکته ای که وجود داره اینه که حالا ما مادربرد اول به منبع تغذیه مجدد وصل کنیم، ببینیم وضعیتش چگونه است. خب میبینید که جریان کشی 17 صدامو داره به ما نمایش میده. ببینیم برقامون ساخته شده نشده چجوریه. خب مولتیمتر رو بذارم. خب حالا وصلش کنیم ببینیم که چه شرایطی داره. این براق منفی، خب این برای 1 و 500 مونه، همطور که میبینید ساخته شده. این برای 3 و 3 مون بود، این هم ساخته شده. 5 مون هم ساخته شده. حالا اگه بریم روی اوم چک میبینید که اوم 1 و 500 مون 10 کیلو شده. اوم 3 ولت مون هم 10 کیلو اومه و اوم 5 مون هم که 1 مگ. خب حالا میتونیم بریم روی بورد ویو. ببینید توی شماتیک، من شماتیک رو بیارم. خب ببینید توی شماتیک شما به راحتی نمیتونید پیدا کنید این پایه‌ای که حالا من زیر لوپ هم نشون بدم. خب اینجا رو اگه نگاه کنید چندین پایه هستش که کنده شده. اینا فقط در واقع مثل این پایه در حد مس بودن و روش قلب بوده، به هیچ جای کانکت نیستن، یعنی این میشه کندش. ببینید به هیچ جای کانکت نیستن. پایه هایی که کانکت باشن معمولا از روی بورد شما سیم کشی هاشون میبینید، مثلا همه پایه ها نات کانکت دارن، اما این پایه کنده شده. این پایه از روی بورد ویو لپتاپ ایسوس که در واقع سی پی یو نسل 6 یا 7 روشون سواره میتونید چک کنید که در واقع برای کدوم قطعه هست، آیا چیزی که حتما باید باشه سیگنال اصلی رو به در واقع ناقص میکنه یا نه. خب الان من یه بورد ویو لپتاپ ایسوس بیارم که سی پی یو نسل 6 روش باشه، مثل X500 بدونم چیزی دارم، X550 که نه، X556 UV رو 3.1ش هست. X556 UV رو 3.1ش رو بیارم، سی پی یو نسل 6 روشه. RS1 من بوردویش رو باز کنم. خب این بوردویو X556 U هست، سی پی یو نسل 6 روش. برای اینکه بفهمیم این پایه چی هست، شما ببینید پایه شماره 1 سی پی یو رو اگه در نظر بگیرید که در واقع اینجا میشه، این ستایی که اینجا هست پایه شماره 1 هست و این فلش اینجا. این ناحیه ما این ور در واقع پایه‌ای داریم که کنده شده که اگه بشماریم میشه پایه 1 2 3 4 5 پایین شماره 5 که اینجا میشه 1 2 3 4 5 این پایه است.
ببینید همینطور که میبینید این پایه به جای اصلا کانکت نیست. دوباره چک کنیم. 1 2 3 4 5 و این پایه به جای کانکت نیست. اینجا که من پایه رو که انتخاب میکنم توی بورد ویو به جای کانکت نیستش. البته اسم این پایه اگه بریم روش در واقع نگهداری میزنه SPI 0 چیپ سلکت 1 ولی به جای خاصی وصل نیست. همینطور که میبینید به هیچ جای متصل نیست، مثل همون پایه‌های نات کانکت میمونه. همینطور که میبینید هیچ جا وصل نیست. خب الان میتونیم CPU نسل بعد و در واقع CPU نسل 6 رو روش سوار کنیم و تست بگیریم. ما CPU دستگاه رو عوض کردیم و حالا اوم چک میکنیم ببینیم که اومش چجوریه. برای 1 و 500 1 و در واقع 100 اوم داره نمایش میده، خوبه. برای 3 و 3 اینم در حد کیلوه، خوبه. برای 5 خب اینم اوکیه. خب این قسمت هم برای CPUش هست. این احتمالا گرافیک اینتلشه 7.6 اوم و برای کور CPU 3.8 و اینم 3.8. این دوتا برای کور هستن و اون برای گرافیک اینتلش. خب حالا لپتاپ رو سینکش هم بستم، بزنیم به برق ببینیم وضعیتش چگونه است. خب بله روشن شد. جریان کشیش هم در حال بازی کردنه. ببینیم چه برقایی رو داریم. خب الان 1 و 500 رو داریم، 3 و 4 رو داریم، 5 این هم اوکیه. ببینیم برای رم رو هم داریم، این هم 1 و 2 رم و این هم برای باتریه. بریم اون ور بورد رو چک کنیم. خب اینجا برای گرافیک اینتل هم داریم، کور CPU هم هست. این کورش فعال نشده اما این کورش هستش برای گرافیک و برای بافرهای رم. خب دستگاه پاور داده. بریم ببینیم تصویرم میده یا نه. لپتاپ رو به LED وصل کردیم. حالا میزنیم به منبع تغذیه
دستگاه روشن شد. الان بایوس اینستال میکنه چون باتری بایوسش خالی شده و یکی دو بار ریست میکنه تا دستگاه بوت بشه مادربرد. مجدد روشن شد. خب تصویرم داد، هاردش هم گذاشتم که ویندوزش بیاد بالا. خب ما سی پی یو این دستگاه رو تعویض کردیم. سی پی یو قبلیش i3 بود و الان i5 نسل 6 گذاشتیم. این سی پی یو تعویض کردنش یکم قلق داره، چسبیه و باید خیلی با دقت این کار انجام بشه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو استفاده لازم رو برده باشید. اگر امر کاری داشتید و یا نیاز به دوره‌های آموزشی داشتید میتونید با شماره هایی که توی کپشن نوشته شده تماس بگیرید و اگه سوالی بود خوشحال میشم توی کامنت ها از ما بپرسید. با تشکر از شما.